با سلام خدمت همه بینندگان عزیز و علاقه‌مندان به درس گفتارهای ناگفته‌های تاریخ با جلسه 19 از این مجموعه برنامه‌ها در خدمت شما هستیم. این جلسه به چشم علی اختصاص خواهد داشت. امروز جمعه 28 آذر 1404 یا 19 دسامبر سال 2025 هست. این آخرین جلسه ما در سال میلادی 2025 خواهد بود. مطابق برنامه‌های قبلی ابتدا به معرفی زندگی و کارهای چند تن از محققین و کاوشگرانی که در زمینه این مکان تحقیق کردند و به دانش بشری افزودند خواهیم پرداخت. این افراد از این قرارند: ژاک دومورگان، دکتر حسن فاضلی نشلی، محمد رحیم صراف و حمیدرضا ولیپور. من در ابتدا با معرفی ژاک دومورگان شروع خواهم کرد. خب، شخص بسیار مهمی است در زمینه باستانشناسی ایران، به خصوص تمدن ایلام و همونطور که خواهیم دید در زمینه چشم علی. ژاک دومورگان در سال 1857 در فرانسه متولد شد و در سن 67 سالگی در سال 1924 هم درگذشت. ایشون در واقع مهندس و زمینشناس و در کنار اون هم باستانشناس هستند یا بودند و آثار و اکتشافات مهمی رو انجام دادن که مهمترینشون که همه دومورگان رو با خاطر اون میشناسن، کشف قانون حمورابی در شوش بود، در حین اکتشافاتی که در شوش انجام میداد. آقای دومورگان در آغاز فعالیت حرفه‌ایش به عنوان جغرافیدان در آلمان و اتریش و ترکیه و هلند و مالزی کار می‌کردند. بین سالهای 87 تا 89 در حین مدیریت معدن مس در ارمنستان تعدادی گور باستانی هم اکتشاف کردند و اشیاء مسی دفن شده در اونجا پیدا کردند. در طول حیات حرفه‌ایشون هم ارادت ویژه‌ای به فرهنگ و کشور ارمنستان پیدا می‌کنند. بعد از این داستان، بعد از ممنوعیت فعالیتشون در روسیه و در عثمانی در سال 1889 برای ادامه اکتشافاتشون به ایران میان و در اون زمان به سفارش نخست وزیر یعنی امین‌السلطان و ولیعهد یا نایب السلطنه که مظفرالدین میرزا بود که بعداً شد مظفرالدین شاه، به نقشه برداری در مرزهای ایران با روسیه و کردستان میپردازند. در طول سفر و اکتشافاتشون در ایران متوجه وجود منابع نفتی و غیر در منطقه‌ای که بعدها مسجد سلیمان نام گرفت میشه. منتها به دلیل بی‌علاقگی فرانسوی‌ها به این منابع در نهایت در سال 1902 بهره برداری از منابع مسجد سلیمان با مدیریت انگلیسی‌ها شروع میشه و داستان صنعت نفت ایران به این ترتیب آغاز میشه. همونطور گفتم شوش مهمترین محل اکتشافات آقای دومورگان بود. در شوش ایشون متوجه تپه آکروپول میشه و کاوش‌های دیالافوا رو که چند سال قبل از اون متوقف شده ادامه میده و هدف اکتشافات اولیه‌شون پیدا کردن مسیر لشکرکشی‌های آشوریان بوده در اون زمان. بعد در سال 1892 تا 97 مدیر فعالیت‌های باستانشناسی در مصر میشه و در اونجا هم اکتشافات مهمی رو انجام میده و کارهای مدیریتی خوبی از خودش نشون میده و دوباره بعد از اون به ایران برمیگرده. اما در مورد چشم علی که موضوع این برنامه است، در سال 1912 بعد از برگشت به ایران اکتشافات خیلی ابتدایی با حفر چند تا ترانشه در چشم علی انجام میده، اما به صورت دلسرد میشه. خواهیم گفت که چرا و اون محل رو رها میکنه و طبق گفته بعضی محققین بعد از اون تعدادی اون منطقه‌ای که باز شده بود رو غارت میکنن و از این نظر یه مقداری آسیب به اون نقطه باستانی میرسه. اما اینجا مهمه در مورد فعالیت‌ها و کارهای آقای دومورگان در شوش کمی توضیح بدیم. همونطور که گفتم ایشون به مدت 5 سال در مصر مدیر فعالیت‌های باستانشناسی هیئت فرانسوی بودن، ولی در نهایت در سال 1895 فرانسوی‌ها انحصار اکتشافات باستانی و عتیقه‌جات رو در ایران از ناصرالدین شاه می‌خرند به مبلغ 50,000 فرانک و در اون زمان آقای دومورگان رو به عنوان مدیر اکتشافات فرانسه تعیین میکنن. این برخلاف نظر دیگه که آقای دیالافوا رو پیشنهاد میکردن. آقای دومورگان که از
مصر برمیگرده به اشتباه معتقد بوده یا یه نظریه‌ای در ذهنش داشته که منشأ تمدن مصر از بابل شروع شده و امیدوار بوده که بتونه اطلاعاتی در مورد منشأ تمدن میانرودان در شوش پیدا کنه. این هدف اصلیش یا برنامه اصلیش در شوش پیدا کردن تمدنی پیش از میانرودان در شوش بوده. به همین دلیل در حین اکتشافاتش علاقه زیادی به لایه‌نگاری دقیق و حفظ آثار معماری لایه‌های بالاتر نشون نمیداد و هرچه سریعتر میخواست به پایین‌ترین لایه‌های باستانی خودش رو برسونه و اونجا نظر خودش رو ثابت کنه با پیدا کردن چیزهای جدید. و دقیقاً به همین دلایل و شاید هم به دلایل پیش‌زمینه ایشون حفاری‌ها یا به قول معروف اکتشافاتی که در شوش انجام میدن حتی با استانداردهای اوایل قرن 20 اون زمان هم سازگار نبوده و کاری که در شوش انجام دادن به عقیده بسیاری مصداق خاکبرداری یا گودبرداری بوده به جای اکتشاف. در عکس‌های سمت چپ می‌بینیم که با دستگاهی که برای انتقال خاک از معادن استفاده می‌شده خاک باستانی رو منتقل می‌کردن تا هرچه سریعتر به لایه‌های پایینی برسن. به دستور آقای دومورگان تقریباً 2.5 میلیون متر مکعب خاک با این روش‌های خشن و غیر اصولی از تپه آکروپول شوش جابجا میشه و در نهایت که به خاک بکر میرسن و مشخص میشه لایه‌های پایین‌ترین لایه‌های اونجا به زمانی بعد از دوران ابتدایی میانرودان تعلق داره. آقای دومورگان ناامید میشه از اثبات نظر خودش و تقریبا اکتشافات رها میکنه و کار میفته دست یه عده دیگری که متاسفانه در زمان اونها اکتشاف معابد اینشوشینک و نینهورسنگ اتفاق میفته و اونها هم به نحو بسیار بدی انجام میشه و به این دلیل متاسفانه بسیار از آثار باستانی شوش درست اکتشاف نمیشن. به عنوان مثالی از برخورد نسبتاً نامناسب تیم فرانسوی با آثار باستانی شوش، جالب بدونید که این تیم از مصالح باستانی و موادی که از زمین خارج میکردن برای ساختن یک قلعه استفاده میکردن که خودشون رو از غارت و گزند دزدان اون موقع حفظ بکنن. یعنی چه بسیار اطلاعات تاریخی ما که در حین ساختن این قلعه از بین رفت به خاطر که اینو لای سیمان و ملات قرار دادن. به هر حال این نکته مهمی بود در مورد فعالیت آقای ژاک دومورگان. تقریبا تمام چیزایی که آقای دومورگان کشف کرده الان در موزه پاریس در معرض دید همگان هست و شاید بشه گفت منحصر به فردترین آیتم‌های موزه پاریس کشفیات آقای دومورگان هست از شوش. وقت بخیر. من امروز در مورد آقای دکتر حسن فاضلی نشری میخوام صحبت بکنم. ایشون استاد باستانشناسی در دانشگاه تهران هستن و سالهاست که توی این دانشگاه تدریس میکنن و پژوهش میکنن. مدتها مدیر در واقع مدیر گروه باستانشناسی توی دانشکده بودن و همچنین از سال 2005 تا 2009 هم ریاست پژوهشکده باستانشناسی ایران رو داشتن. یکی از پروژه‌های مهم ایشون کاوش در تپه سیلک بوده که سال 2008 تا 2009 تحت هدایت ایشون و همکاری پژوهشگران بین‌المللی توی بخش شمالی تپه کار کردن و تعدادی تدفین از اواخر دوره نوسنگی پیدا کردن. همچنین سرپرستی کاوش توی پردیس تپه در ورامین رو داشتن و همینطور موضوع این هفتمون چشم علی کار کردن که آقای دکتر بیشتر راجعش صحبت میکنن. فعالیت‌های میدونیشون الان حدود تقریباً 25 ساله که ایشون تو فلات مرکزی ایران و مناطق شمالی کشور
از آخرین دوره پیش از تاریخ تا عصر آهن فعالیتاشون ادامه داشته. از سال 2017 توی استان مازندران هم پژوهش‌های آرکئولوژی رو هدایت کردن. از نظر موضوعی مطالعات ایشون متنوع، از روندهای دیرینه زیستی و نوسنگی، الگوهای استقرار و معیشت جوامع نخستین تا تحولات اقتصادی، اجتماعی، فنی و فرهنگی در گذر زمان، از دوره پیش نیاز شهرنشینی تا آغاز شهرنشینی و عصر آهن. شاید یکی از مهمترین فعالیت‌های علمی ایشون مشارکت در تألیف کتاب مرجع باستانشناسی باشه. تاریخ باستان ایران از دوره پارین سنگی تا پایان امپراتوری هخامنشی. و یه نکته‌ای که من شخصا خیلی جلب کرد این بود که ایشون حساسیت خودشون نشون دادن توی یکی از مصاحبه‌های اخیرشون که خیلی در واقع نگرانیشون رو ابراز میکنن از اینکه به تدریج ایران داره از عرصه فرهنگی جهان حذف میشه به خاطر کم توجهی به میراث، پژوهش و حفاظت میراث فرهنگی ایران، که برای من خیلی جالب بود که به هر حال یک نفر از خود ایران میاد و اینو خیلی روشن اعلام میکنه. خیلی ممنونم از توجهتون. با سلام به همه. من میخوام راجع به آقای محمد رحیم صراف صحبت بکنم. آقای صراف از مهمترین و برجسته ترین باستانشناسان معاصر ایران هستند. متولد 1320 تهران که نقش بسیار مهمی رو تو پژوهش و مستندسازی و حفاظت از محبت‌های پیش از تاریخ ایران داشتن. ایشون تحصیلات خودشون رو در رشته تاریخ و باستانشناسی در ایران و بعداً تو فرانسه ادامه دادن و سالها تو پژوهشگاه میراث فرهنگی به عنوان پژوهشگر، استاد و مدیر پروژه‌های باستانشناسی فعالیت کردند. خوشبختانه از ایشون نکوداشتی به عمل اومده در 1396 به عنوان بخشی از اون پروژه مفاخر میراث فرهنگی ایران. حوزه تخصصی ایشون باستانشناسی پیش از تاریخ ایران، جوامع نوسنگی به صورت خاص روی مس سنگ و آغاز شهرنشینی، سفالشناسی و مطالعات لایه‌نگاری و مطالعه فرهنگ‌های جنوب غرب و مرکز ایران. از سوابقشون خب عضو هیئت علمی پژوهشگاه میراث فرهنگی بودند، سرپرست کاوش‌های متعددی در تهران، شهر ری، دشت قزوین و فلات مرکزی بودند. با دانشگاه‌های فرانسه و اروپا همکاری داشتند و ده‌ها مقاله علمی و گزارش کاوش دادند. کارهای میدانی بسیاری کردند. از کارهای مهمشون کاوش‌ها و مطالعات لایه‌نگاری در چشم علی ری هستش. پژوهش زیادی تو تپه قیطریه کردن، مطالعات در اوان، در قزوین، در دوره نوسنگی انجام دادن و در این زمینه بسیار کارهای مستندسازی کردن و سند و سندسازی در مورد سفالهای پیش از تاریخ ایران. در مورد کار ایشون به صورت خاص در مورد چشم علی، ایشون در دهه‌های 1340 1350 و بعد از اونم نقش اساسی داشتن در شناخت این محوطه. این عکس که اینجا می‌بینید متعلق به سال 1338 و 39 هستش، یعنی دهه 40 ایشون که رفتن چشم علی این شکلی بوده. اون دیواری که الان ما می‌بینیم به صورت خاص اون بالا هست، می‌بینیم بالا این قالیای دیواره مخروبه بوده و اونجا به واسطه آب فراوان همیشه قالیشویی انجام می‌داده. همچین وضعیتی بوده که ایشون به اونجا میرن و مطالعات میدانی رو انجام میدن. نکات کلیدی درباره کار صراف در چشم علی: اجرای کالبدگشایی. کالبدگشایی همون لایه برداری و میان کالبد یک محوطه باستانی رو میشکافن یا بر میدارن که بتونن لایه نگاری دقیق انجام بدن که بتونه یک تعیین دقیق از توالی فرهنگی منطقه رو داشته باشه. ایشون نقش خیلی جدی داشتن در معرفی سفال چشم علی به عنوان یکی از شاخص‌ترین سنت‌های سفالی فلات مرکزی ایران که اصلا یه گونه هستش برای خودش.
توی تغییرات سکونتی در محوطه‌های دوره مس-سنگ و آغاز شهرنشینی مطالعات زیادی کردن و خب خیلی مطالعات تطبیقی هم وجود داره بین کارهایی که تو ری کردن و قیطریه و زاغ و اینها. از اهمیت کارهای ایشون در چشم علی این هستش که یکی نشان دهنده پیوندهای فرهنگی ساکنان ری با دیگر مناطق فلات مرکز ایران هستش. شواهد ارزشمندی رو از ظهور تخصصهای تولیدی به ویژه سفال به دست ما رسوندن، کمک میکنن به درک تکامل سکونت‌های پیش از تاریخ و یک چارچوب زمانی بسیار قابل اعتماد برای فرهنگ‌های هزاره پنجم و هزاره چهارم پیش از میلاد درست میکنن و این رو به دست ما میرسونن. اینا همش به جز این هست که دانشجوها و در واقع پژوهشگرای بسیاری هم زیر دستشون تربیت شدن و امروز دارن کارهای مهم پژوهشی انجام میدن. با درود خدمت همه مخاطبین گرامی، امشب امروز تو این جلسه قصد دارم راجع به آقای دکتر ولیپور صحبت کنم. آقای حمیدرضا ولیپور دانشیار گروه باستانشناسی در دانشگاه شهید بهشتی هستند. ایشون متولد 1350 شمسی هستند و دوره کارشناسی ارشد و دکترای خودشون رو تو رشته باستانشناسی در دانشگاه تهران گذروندن. تمرکز علمی ایشان باستانشناسی اجتماعی، شکل‌گیری جوامع پیچیده، سازمان تولید و تخصص گرایی در جوامع پیش تاریخی، انتقال از نولیت تا عصر آهن در فلات ایران، مطالعه سفالها، تکنولوژی تولید سفال، دسته‌بندی و گونه‌شناسی سفال در محوطه‌های باستانی. فعالیت‌های میدانی آقای دکتر ولیپور در چندین کاوش و پژوهش باستانشناسی مشارکت داشتند، از جمله کاوش و بررسی در دشت اسلام شهر، کار بر روی محوطه‌هایی مانند تپه خالصه در استان زنجان، بررسی محوطه‌هایی در دشت تهران شامل مطالعات سفال در محوطه‌هایی مثل تپه پردیس و دشت ورامین. در سالهای اخیر ایشون هدایت پروژه کاوش در محوطه چشم علی رو بر عهده داشتند. اولین کاوش در این محوطه بعد از نزدیک به 3 دهه بوده و اهمیت ایشون توی باستانشناسی ایران از این جمله کاوش‌ها و مطالعات او در مناطق متنوع از دشت تهران تا زاگرس و دشت زنجان کمک کردن به ترسیم نقشه گسترده‌ای از روند نوسنگی و آغاز تمدن در فلات ایران. مدیریت پروژه‌هایی مانند کاوش در چشم علی نشان می‌دهد که او در احیا و پژوهش محوطه‌های مهم باستانی نقش فعال دارد و نسل تازه باستانشناسان را نیز درگیر کار میدانی و تحقیق می‌کند. که حالا موضوع بحث ما چشم علی است که آقای دکتر مفصلا در این مورد توضیح خواهند. این مختصری بود راجع به بیوگرافی ایشون. امیدوارم که مورد توجه قرار گرفته باشه. هگل فیلسوف آلمانی در کتاب گفتارهایی درباره فلسفه تاریخ Lecture on the History of Philosophy میگوید تاریخ تجلی عقل مطلق و پیشرفت آگاهی بشری است. از نظر او مطالعه تاریخ نه تنها بررسی وقایع گذشته بلکه درک فرایند تکامل آزادی و عقلانیت در جامعه بشری است. او میگوید تاریخ پیشرفت آگاهی از آزادی است و مطالعه آن به ما کمک می‌کند تا بفهمیم چگونه بشریت به سوی خودآگاهی و آزادی حرکت کرده است. با درود به علاقمندان تاریخ کهن سرزمین ایران، امروز جمعه 28 آذر ماه سال 1404 خورشیدی برابر با 19 دسامبر 2025 میلادی است. سخن امروز ما که 19مین جلسه
از سلسله سخنرانی های ناگفته های تاریخ است به محوطه باستانی چشم علی در شهر ری تعلق دارد. در جلسه آتی و تحت عنوان 20مین جلسه درباره تپه حسنلو واقع در نزدیکی نقده استان آذربایجان غربی صحبت خواهیم کرد. تپه حسنلو دارای قدمتی بیش از 8000 سال است که حیات در آن تا دوره اسلامی ادامه داشته. مهمترین یافته از این محوطه جام حسنلو است. اما در مورد خود چشم علی، در دره آرام و سرسبز چشم علی در دامنه شمالی شهر ری هزاران سال پیش همین جا یکی از کهن‌ترین جایگاه‌های زندگی انسان در نجد یا فلات ایران بوده است. اما لایه‌های خاموش زمین داستان بسیار قدیمی‌تر روایت می‌کنند، داستانی که قدمتش به بیش از 8000 سال پیش می‌رسد و معماری و سفالگری و هویت فرهنگی مردم را در آن دوران بازتاب می‌دهد. محوطه چشم علی نه تنها قدمتی بیش از 8000 سال دارد، بلکه برای شناخت سیر تحول فرهنگ‌های بیش از تاریخ در نجد و فلات ایران اهمیت بنیادی دارد. کاوش‌ها نشان دادند که این محل به صورت پیوسته در دوره‌های مختلف مورد استفاده قرار گرفته و لایه‌های آن امکان مطالعه دقیق سیر تحول زندگی، ابزارسازی، معماری و کشاورزی را فراهم می‌کند. سفال چشم علی با رنگ قرمز صیقلی و نقش‌های هندسی یکی از مهمترین شناسایی‌های فرهنگی در سراسر نجد و فلات ایران است و در محوطه‌های وسیع از ری تا قم و کاشان یافت شده است. این محوطه نشان می‌دهد که در دوره‌های پیش از مادها منطقه ری یکی از کانون‌های اصلی شکل‌گیری جوامع یک جانشین، توسعه فناوری سفالگری و رشد جمعیت بوده است. وجود آب دائمی این مکان را به نقطه مناسب برای زندگی و کشاورزی تبدیل کرد و این عامل نقش مهمی در تداوم استقرارها داشته است. چشم علی که از میان صخره بزرگ بیرون آمده به سوی جنوب و سپس جنوب شرق جریان دارد. اما در مورد موقعیت جغرافیاییش بگیم. هنگامی که در سال 1313 خورشیدی اریش اسمیت حفاری در تپه چشم علی را آغاز کرد، این تپه در محله صفاییه شهر ری واقع شده بود. در پای تپه چشمه‌ای وجود داشت که اطراف آن محلی برای استراحت تعطیلات ساکنان تهران بود و قالیشویان هم از آب آن برای شستن قالی استفاده می‌کردند و قالی‌های شسته شده را برای خشک کردن در دامنه تپه پهن می‌کردند. امروزه که شهر ری که از مناطق بیسگانه شهری تهران بزرگ شده است، یعنی منطقه 20 شهر تهران، میتوان گفت که مقدار بسیار ناچیزی از تپه چشم علی باقی مانده است. در واقع قرار گرفتن هر محل یا محوطه باستانی در داخل محدوده‌های شهری ضریب آسیب پذیری آنها را چندین برابر می‌کند. چشم علی نیز از این قاعده مستثنا نبوده و امروز با گسترش شهر تهران دیگر از تپه‌ای که پروفسور اشمیت حفاری در آن را آغاز کرده بود تقریباً چیزی باقی نمانده است. از نظر تقسیمات کشوری و اداری، چشم علی امروز در استان تهران، شهرستان ری و در بخش مرکزی این شهرستان واقع شده است. اما در مورد معنی در واقع چشم علی، نام باستانی تپه چشم علی سورین یا سورینی است که احتمالاً برگرفته از نام خاندان سورن، یکی از دودمان‌های بزرگ و قدرتمند در دوره اشکانیان و ساسانیان می باشد. این خاندان یکی از 7 خاندان اشرافی پارتی بوده که نقش مهمی در تاریخ ایران باستان داشته و سورنا، ژنرال معروف پارتی که رومی‌ها را شکست داد، نیز از همین خاندان بوده است. پیش از اسلام این چشمه را سور نامیدند، زیرا در کنار پرستشگاه اله آب و باربری قرار داشته
و با آیین‌های باستانی مرتبط بوده است. نام فعلی چشمه علی پس از اسلام و به احترام امام اول شیعیان انتخاب شده است. اما در مورد معنی در واقع این چشمه علی که خدمتتون عرض کردم و این هم از اون خاندان سورنا هستش، اما ثبت در آثار ملی ایران. تپه چشمه علی که بخشی از مجموعه چشمه علی است، در تاریخ 25 فروردین ماه 1313 خورشیدی معادل 15 آوریل 1934 میلادی با شماره ثبت 202 در فهرست آثار ملی ایران به ثبت رسیده است. این ثبت به دلیل اهمیت تاریخی و باستانشناسی محوطه انجام شده، زیرا تپه چشمه علی یکی از قدیمی‌ترین سکونتگاه‌های انسانی در نجد و فلات ایران است که لایه‌های پیش تاریخی آن از هزاره ششم پیش از میلاد تا دوران اسلامی شواهدی از تطور فرهنگی جوامع اولیه را ارائه می‌دهد. از جمله سفال‌های نقشدار، ابزارهای سنگی و نشانه‌های تمدنی از دوران نوسنگی و مسنگی. علاوه بر جنبه تاریخی، این مجموعه به عنوان سومین اثر طبیعی استان تهران نیز شناخته می‌شود، زیرا چشمه طبیعی آن که هزاران سال منبع آب بوده ارزش زیست محیطی و طبیعی دارد و در فهرست آثار طبیعی ملی ایران قرار گرفته. این ثبت اولیه چشمه علی را به عنوان یکی از نخستین آثار ملی در شهر ری برجسته کرده و حفاظت از آن را الزامی می‌سازد. اما در مورد سابقه کاوش‌ها و اطلاعاتی که در مورد این چشمه وجود دارد، نخستین گزارش‌های جغرافیدانان مسلمانان در مورد شهر ری رو من خدمتتون عرض می‌کنم. ابن فقیه از نخستین نویسندگان اسلامی است که توصیفی روشن از ری ارائه می‌دهد. او ری را شهری آباد و روستاها، باغات و چشمه‌های فراوان معرفی می‌کند و از ناحیه در شمال شهر با عنوان باغ‌های ری و عیون ماء معرفی می‌کند. گرچه نام چشمه علی را مستقیما نمی‌آورد، اما محل مورد اشاره دقیقاً با محدوده منطبق است که در دوره قاجار و معاصر چشمه علی خوانده شده. اهمیت نوشته ابن فقیه در این است که خدمت وجود چشمه‌ها و مراکز کشاورزی شمال ری را در قرن سوم نشان می‌دهد. نفر بعدی که در مورد چشمه صحبت کرده ابن رسته در قرن سوم و چهارم است. در کتاب الاعلاق نفیسه ابن رسته ری را شهری بزرگ و بارور می‌نامد و از آبهای جاری و چشمه‌های پیرامون آن یاد می‌کند. اشاره او به چشمه‌های شمال شرقی ری در تحلیل های جغرافیدانان مدرن با حوزه چشمه علی مطابقت دارد. در این ناحیه در نوشته او به عنوان بخش آباد و برخوردار از منابع آب معرفی شده که برای کشاورزی و اسکان بسیار مناسب است. فرد بعدی که در این رابطه صحبت کرده استخری قرن چهارم در کتاب المسالک و الممالک هستش. استخری که دقیق در این وصف‌ها را از شهر ری ارائه می کند. او از چشمه‌های آب روان در اطراف شهر سخن می گوید و ناحیه شمال ری را پر آب و حاصلخیز توصیف می کند. در این گزارش روشن است که چشمه علی بخشی از همان بافت طبیعی چشمه‌ها و باغ‌ها بوده که بیرون از حصار اصلی شهر قرار داشته. اهمیت گزارش استخری در تعیین وضعیت اقلیمی و منابع طبیعی ری است، وضعیتی که نشان می‌دهد چشمه علی در شبکه آبی طبیعی نقش کلیدی داشته است. فرد بعدی که در این مورد صحبت کرده ابن هوقل در قرن چهارم در کتاب سورة الارض که در فارسی ترجمه شده به نام سفرنامه ابن هوقل. ابن هوقل به سبب سفرهای گسترده شرحی میدانی تر نسبت به دیگران ارائه می کند. او باغستانها و چشمه های اطراف ری را جزو ویژگی های ممتاز این شهر می شمارد و از سیرگاه ری محلی برای گردش و آرامش نامی برد که به گفته پژوهشگران امروزی احتمالاً شامل ناحیه چشمه علی نیز بوده است. در نگاه او ری شهری است با طبیعت دلپسند و پیرامونی سرسبز که در قیاس با شهرهای اطراف به سبب وجود چشمه‌ها و منابع آب جایگاه ممتازی دارد. نفر بعدی که در این مورد صحبت کرده مقدسی
در کتاب احسن التقاسیم فی معرفت الاقالیم هست. مقدسی با شور شاعرانگی خاص خود ری را عروس دنیا می‌خواند. او به ویژه از چشمه‌های شیرین و با قصران‌های سرسبز اطراف شهر سخن می‌گوید. هرچند نام چشم علی را مستقیم ذکر نمی‌کند، اما توصیف او از عیون شمال شهر کاملا با محل چشم علی انطباق دارد. گزارش مقدسی ارزش بالایی دارد، زیرا نشان می‌دهد چشم علی و نواحی اطراف آن در قرن 4 هجری جزو گردشگاه‌ها و مناطق خوش آب و هوا بودند. مسعودی در کتاب مروج الذهب و معادن الجواهر، این کتاب به معنی مرغزارهای زر و کانهای گوهر که 13 جلد مسعودی این کتاب رو نوشته. مسعودی ری را از کهن‌ترین و آبادترین شهرهای ایران معرفی می‌کند و از چشمه‌ها و رودهای بزرگ هومیان یاد می‌کند. توصیف او باز هم چشم علی را در زیر عیون اطراف ری قرار می‌دهد. سکونت‌های اطراف این چشمه شامل محل چشم علی در نگاه مسعودی بخشی از ساختار طبیعی و تاریخی شهر محسوب می‌شود. یاقوت حموی در کتاب معجم البلدان از مفصل ترین نویسندگان در مورد ری است، میگوید محلات شمال ری آبهای جاری و باغهای مرغوب دارد. در برخی نسخه های خطی معجم البلدان به ناحیه به نام علی آباد اشاره شده که پژوهشگران آن را با محل چشم علی منطبق می‌دانند. گزارش یاقوت برای مطالعه چشم علی اهمیت دارد، زیرا نشان می‌دهد این ناحیه در قرن 6 و 7 هجری دارای هویت جغرافیایی مشخص و نامدار بوده. حمدالله مصطفی در کتاب نزهة القلوب خود در میان همه جغرافیدانان اسلامی مصطفی دقیق‌ترین اشاره را به چشم علی دارد. او در شرح نواحی ری از علی آباد و چشمه‌های علی آباد نام میبرد، ناحیه‌ای که به طور قطع با چشم علی امروز منطبق است. مصطفی می نویسد این بخش بیرون از ری و در میان مزارع و باغات قرار دارد. این منبع برای پژوهش‌های باستانشناسی و تاریخی بسیار مهم است، زیرا وجود چشم علی را در قرن 8 هجری با نام مشخص و مستقل تایید می‌کند. نفر بعدی قزوینی در کتاب آثار البلاد و اخبار العباد هست. قزوینی از قنوات، چشمه‌ها و آب‌های روان ری سخن می‌گوید و به توصیف نواحی شمالی شهر می‌پردازد. هرچند نام چشم علی را مستقیم ذکر نمی‌کند، گزارش او تاکید می‌کند که ناحیه‌های چشمه ری همواره برای کشاورزی و سکونت اهمیت داشتند. ناصر خسرو قبادیانی در سفرنامه خود که در قرن 5 نوشته، هنگام عبور از ری از چشمه‌ها و کوههای شمال شهر یاد می‌کند و ناحیه را محل گردش و استراحت مردم می‌خواند. محل توصیف شده در سفرنامه چندان دور از موقعیت چشم علی نیست و نظر پژوهشگران این گزارش یکی از شواهد غیر مستقیم حضور ناحیه چشم علی در منظر شهری ری در دوره اسلامی است. اما در مورد گزارشگران غربی و نویسندگان غربی، نخستین گزارش ها رو سر جیمز موریه و سر ویلیام اوزلی نوشتن. آنها در فاصله سالهای 1810 تا 1830 از ری دیدن کردند. توصیفات آنها از شهر بر پایه رویکردهای باستانشناسانه نبود، بلکه لحنی نوستالژیک داشت و شکوه گذشته آن را یادآوری می‌کردند. تنها در نیمه نخست سده 19 بود که ری موضوع پژوهش جامع‌تر قرار گرفت. رابرت کر پورتر نخستین نقشه شهر کهن را با حصاری استوار احاطه شده بود ترسیم کرد. این نقشه متعلق به سالهای 1821 تا 1820 هستش. این نقشه با وجود نادقیق بودن تا امروز تنها نقشه‌ای بوده است که در تمام گزارش‌های علمی مورد استفاده قرار گرفته است. جهت‌یابی آن اشتباه است و مهمترین منبع آب یعنی چشم علی به نادرستی شناسایی شده است. چند سال بعد در سال 1840 پاسکال کوس معمار فرانسوی از ری دیدن کرد. او نقشه‌ای دقیق‌تر از شهر کهن ری ارائه نمود. علاوه بر این
به نماهایی از محوطه از ارتفاعات کوه بی بی شهربانو دست کرد. در نقشه پاسکال کوس منابع آب دقیق‌تر مشخص شده و جهتیابی با موقعیت واقعی شهر همخوان است. او بخش‌های مختلف را شناسایی کرد و 3 حصار متفاوت را که به دوره‌های گوناگون شهر تعلق داشتند نشان داشتند. در طی چندین سال اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 محوطه ری به طور غیر علنی توسط باستانشناسان غربی و دلالان محلی حفاری شده و هدف اصلی آنها جستجوی اشیای قیمتی بود و بخش بزرگی از یافته‌های آنها راهی بازار سیاه کردید. چندین موزه تعدادی از نمونه‌های به دست آمده از ری را امروزه نگهداری می‌کنند. جورج ناتانیل کورزن در دهه آخر قرن 19 حدود 1890 میلادی در ری بود و تردید او درباره انجام حفاری علمی در ری احتمالاً نشان می‌دهد که بیش از آن تاریخ هیچ گونه کاوش باستانشناسی علمی در این شهر انجام نشده بود. این آقای کورزن 2 جلد کتاب داره به نام ایران و قضیه ایران. به نظر من بر هر ایرانی واجب این کتاب رو مطالعه بکنه و نگاه انگلیسی ها به ایران و نحوه مطالعهشون بسیار بسیار جالبه. چند سال بعد جکسون که نخستین افرادی بود که درباره وضعیت بحرانی و ناو محوطه اظهار نظر کرده بود، نوشت گنجویان میان تپه‌های شنی بیابانیان برای یافتن سکه و سفال حفاری می‌کنند و در آخر آجرهای آن برای استفاده در تهران، دیوارها برای تهیه مصالح ویران می‌شوند. این غارت هولناک هرگز متوقف نشده و متاسفانه تا امروز نیز ادامه دارد. اما در مورد نخستین کاوش‌ها در چشم علی باید بگیم که کاوش‌های رسمی توسط ژاک دو مورگان باستانشناس فرانسوی و سرپرست هیئت حفاری فرانسویان در شوش در سالهای 1912 تا 1913 معادل 1291 خورشیدی انجام شد. این کاوش‌ها اولیه و ناتمام بودند و به دلیل فعالیت حفاران غیر مجاز متوقف گردیدند. نتایج محدودی از لایه‌های پیش تاریخی چشم علی به دست آمد. کاوش مجدد توسط دایه کاردار فرانسوی سفارت فرانسه در تهران به سال 1924 میلادی 1303 خورشیدی صورت گرفت. این حفاری کوتاه مدت بود و جزئیات نتایج آن در دسترس نیست، اما به عنوان تلاشی برای ادامه کاوش‌های قبلی شناخته می شود. کاوش‌های گسترده در 3 فصل توسط اریش فردریش اشمیت باستانشناس آمریکایی از دانشگاه پنسیلوانیا و موزه‌های بوستون و فیلادلفیا در سالهای 1933 تا 1936 میلادی مطابق 1312 تا 1315 صورت گرفت. بیش از 900 متر مربع کاوش شده و لایه‌های از دوره‌های پیش تاریخی 1004 تا 6 پیش از میلاد، اشکانی و گورستان اسلامی کشف گردیده. هزاران قطعه سفال، ابزار و اشیای تاریخی به دست آمد که بخشی در موزه‌های آمریکا و بخشی در ایران نگهداری می شود. این کاوش‌ها پایه مطالعات فرهنگی مسنگی در منطقه را گذاشت. در این مورد ما بعداً کمی بیشتر توضیح میدیم. مرگ زودهنگام اشمیت به او فرصت نداد تا گزارش حفریات خود در چشم علی را چاپ و منتشر کنند. پروفسور اشمیت قبل از مرگ موفق شد 6 اطلاعیه کوتاه درباره 2 فصل از 3 فصل حفاریات خود در تپه چشم علی را چاپ و منتشر کنند. از حفاری 3 فصل او در چشم علی هیچ نوع اطلاعاتی در دست نیست. در سال 1933 میلادی بنیادی به نام دکتر رابرت دایسون، فرد تصویر سمت راست، در دانشگاه پنسیلوانیا تأسیس شد. دایسون همون بود که توی تپه حسنلو حفاری کرد. اینم جام معروف حسنلو در همون روزی که به دست اومد. ما در جلسه بعدی در مورد تپه حسنلو مفصل صحبت میکنیم.
منظور از تأسیس این بنیاد دکتر رابرت دایسون فراهم آوردن امکانات لازم برای مطالعه و انتشار گزارش حفریات چشم علی بر اساس یادداشت‌ها و یافته‌های اشمیت از چشم علی بود. در چارچوب اهداف این بنیاد طرحی توسط دکتر تیموتی ماتنی، فردی که در سمت چپ مشاهده می‌کنید، با عنوان حفاری مجدد در چشم علی تهیه شد. هدف این کاوش مجدد به منظور بازنگری در چشم علی نبود، بلکه بررسی و مطالعه دقیق یادداشت‌های روزانه 0 فصل حفاری اشمیت در چشم علی و همچنین مطالعه و بررسی آثار و اشیاء به دام آمده از آن 0 فصل حفاری بود تا گزارش نهایی حفریات در چشم علی چاپ و منتشر شود. لازم به یادآوری است همکنون قسمت‌هایی از دست‌نوشته‌ها و یافته‌های اشمیت در موزه دانشگاه پنسیلوانیا و قسمت‌های دیگری در مؤسسه شرق‌شناسی دانشگاه شیکاگو نگهداری می‌شود. بر اساس اطلاعیه کوتاهی که دکتر ماتنی از چارچوب طرح خود چاپ منتشر کرده، معلوم شده است که 8 مجلد آلبوم عکس اهم از سیاه‌وسفید یا رنگی با 1200 قطعه نگاتیو قسمتی از این بایگانی بسیار ارزشمند است که امروز در مؤسسه شرق‌شناسی دانشگاه شیکاگو حفظ و نگهداری می شود. دکتر ماتنی درباره یادداشت‌های روزانه اشمیت نوشته است که علاوه بر ثبت دقیق ترین تغییرات لحظه‌ای حفاری، اشمیت نام اشخاصی را هم که برای بازدید از حفاری به محل می آمدند در دفتر یادداشت‌های روزانه خود ثبت کرده است. یکی دیگر از پژوهشگرانی که با مطالعه آثار به دست آمده از چشم علی و احتمالاً استفاده از دست‌نوشته‌های شادروان اشمیت اطلاعات بسیار ارزشمندی را در اختیارمان قرار می‌دهند، پروفسور دونالد مککان است که در کتاب یادمانی لایه‌نگاری مقایسه‌ای ایران باستان، کتابی که در سمت چپه و 2 اثر مهم خود اساس مطالعات بعدی درباره چشم علی از جمله مطالعات گاهنگاری آثار پیش از تاریخ چشم علی را پایه‌گذاری کرد. بعد از انقلاب کاوش مشترک توسط سازمان میراث فرهنگی، دانشگاه تهران و دانشگاه برادفورد انگلیسی و به سرپرستی دکتر محمد رهیب صراف و دکتر حسن فاضلی نشلی در سالهای 1997 و 1998 میلادی معادل 1376 تا 1377 خورشیدی انجام شد. ترانشه‌های تا عمق 10 متر ایجاد شد و نشانه‌های از دوره‌های نوسنگی جدید مثل سنگی انتقالی و قدیم هزاره ششم تا هزاره چهارم پیش از میلاد کشف گردید. همچنین لایه‌های از دوره‌های پارس، ساسانی، اسلامی و تیموری شناسایی شد. پس از حدود 3 دهه توقف در سال 2024 میلادی 1403 خورشیدی یعنی سال گذشته کاوش‌ها از سر گرفته شد. این کاوش‌ها به سرپرستی دکتر حمیدرضا ولیپور از دانشگاه شهید بهشتی با همکاری متخصصانی مانند ایمان مصطفی پور، کوروش محمدخانی، نگین میری، کامیار عبدی، امیر صادق نقشینه و علی بهادری تا حال حاضر ادامه دارد. اهداف شامل ارزیابی نظریه‌های قبلی و بررسی تطور فرهنگی نوسنگی تا مسنگی است. تاکنون اسکلتی از حدود 7000 سال پیش ابزارهای سنگی و سفالهای نقشدار کشف شده و به لایه‌های 4000 سال پیش از میلاد رسیدند. نتایج این کاوش‌ها در حال بررسی و انتشاره. هنوز انتشار پیدا نکرد. اما در مورد گاهنگاری یا دوره‌های تاریخی که در این محوطه به دست اومده که بسیار مهم است. گاهنگاری یا کرونولوژی ادوار تاریخی محوطه باستانی چشمره از دوران پیش از تاریخ تا دوران معاصر بر اساس کاوش‌های باستانی به شرح زیر است. 1. دوره نوسنگی متأخر که دوره آغاز سفالی حدود 6200 تا 5500 پیش از میلاد که قدیمی ترین لایه های شناخته شده است و شامل آثار جوامع یک جانشینی
با اقتصاد کشاورزی دامداری است. ابزارهای سنگی ریز تیغه‌ای، بقایای نخستین سفالهای نخودی ساده، نشانه‌های اهلی سازی و گوسفند بز از این دوره به دست آمده است. این دوره بخشی از روند گذار از نوسنگی بی سفال به نوسنگی سفالی در نجد مرکزی یا فلات ایران محسوب می شود. دوره دوم دوره چشم علیه که عصر مسنگی میانیه از حدود 5500 تا 4800 پیش از میلاده. این دوره شاخصترین و مهمترین مرحله فرهنگی تپه است و نام محوطه به عنوان یک فرهنگ مستقل در باستانشناسی ایران ثبت شده است. مختصات فرهنگی این دوره شامل سفال منقوش چشم علی با زمینه نخودی و نقوش هندسی مشبک مدور به رنگ قهوه‌ای تیره، استقرارهای روستایی پیشرفته با خانه‌های چند بخشی، اقتصاد کشاورزی تثبیت شده و افزایش دامداری، پیدایش تخصصگرایی در تولید این فرهنگ در سراسر نجد یا فلات مرکزی ایران شامل تهران، ساوه، قزوین، دشت کاشان و قم گسترش داشته است. دوره سوم معروف به دوره محمدآباد که عصر مسنگی پسین حدود 4800 تا 4200 پیش از میلاده که پس از افول سفال منقوش چشم علی نوعی سفال ساده تر با خمیر قرمز و قهوه‌ای مشاهده می شود. ویژگی های این دوره عبارتند از کاهش نقش پردازی، معماری ساده تر، افزایش تبادلات منطقه. این مرحله در واقع حلقه انتقالی به فرهنگ‌های آغاز عصر مفرق به شمار می‌رود. دوره چهارم یا دوره عصر مفرق آغازین همزمان با دوره سیلک 3 حدود 3200 تا 2600 پیش از میلاده. در این دوره تپه چشم علی همچنان محل سکونت بوده ولی اهمیت آن نسبت به دوره کلاسیک چشم علی کاهش پیدا می‌کند. نشانه‌ها سفال قرمز قهوه‌ای عصر مفرق، آثار معماری با پلن‌های ساده، ارتباط فرهنگی با سیلک و محوطه‌های دامغان و ورامین. این دوره معمولاً میزان لایه‌هاش نازکتر و پراکنده‌تر است. دوره پنجم دوره مفرق میانی و متأخر هست که حدود 2400 تا 1600 پیش از میلاد است. آثار این دوره محدود است. سفال‌های خشن خاکستری و قرمز، بقایای معماری کوچک از نشانه‌های این دوره هست. این دوره نشان می‌دهد چشم علی هیچگاه کاملا رها نشده و حضور انسانی در آن ادامه داشته است. دوره ششم دوره آهن 1 تا آهن 3 هست که حدود 1400 تا 600 پیش از میلاده که یافته‌ها کم اما مهم هستند. ویژگی‌های این دوره سفال خاکستری، سیاه صیقلی، استمرار سکونت در حاشیه چشم علی. این دوره همزمان با شکل‌گیری قدرت‌های سلسله ماد و سپس هخامنشی در منطقه است. دوره هفتم دوره تاریخی اشکانی و ساسانی حدود 2200 پیش از میلاد تا 650 میلاده. در این مرحله اهمیت محوطه دوباره افزایش می‌یابد. یافته‌ها سفال‌های لعابدار ساسانی، بقایای معماری سطحی، شواهدی از مسیرهای ارتباطی جنوبی ری به چشم علی. این دوره نشان می‌دهد که چشم علی بخشی از پیرامون شهر باستانی ری بوده است. آخرین دوره هشتم هستش که دوره اسلامی آغازینه تا متأخر از 650 میلاد تا سده‌های 9 و 10 هجری قمری است. تمرکز اصلی سکونت در شهر ری بوده اما چشم علی نیز به عنوان محل استقرار حاشیه‌ای و فضای عمومی استفاده می شده. یافته‌های این دوره شامل در واقع سفال‌های سلجوقی، ایلخانی، تیموری، شواهد کارگاه‌های کوچک یا فضاهای خدماتی و استفاده آیینی اجتماعی از چشمه به شمار می‌رود. دوستان عزیز، برنامه‌های ما که با هدف آشنایی فارسی زبانان با تاریخ و میراث فرهنگی سرزمین کهن ایران تهیه شده به صورت رایگان در اختیار شما قرار گرفته و در آینده نیز چنین خواهد بود. با هدف گسترش فعالیت‌های آموزشی و فرهنگی خود، بنیاد غیرانتفاعی مطالعات باستانشناسی ایران را به ثبت رسانیده و قصد تهیه برنامه‌های مفصل‌تری را داریم. برای ادامه راهی که در پیش است و به منظور محتوای بیشتر
مسلما کمک‌های مالی شما بسیار تاثیرگذار خواهد بود. اگر به این کار تمایل دارید لطفاً لینک کمک مالی در متن توضیحات این ویدیو را کلیک کنید. از همکاری شما صمیمانه تشکر میکنم. اما در مورد یافته ها در چشم علی، جدا از یافته های فلزکاری، سفال و معماری در چشم علی که در مباحث بعدی جداگانه به آن خواهیم پرداخت، موارد زیر از یافته های مهم است در این محوطه است. یکیش در واقع ابزارهای سنگی، تراشه‌ای و تیغه‌ای چخماقی سنگ‌های آسیاب بزرگ و ثابت و متحرک هستند، وزنه‌های نخریسی هستند. این اشیا در موزه ایران باستان از چشم علی هستش. در تصویر اشیاء تزئینی، مهره‌های گل و سنگی، مهره‌های لاجوردی که نشان دهنده تجارت با بدخشان، بقایای جانوری، گاو، گوسفند، بز، گراز و یافته‌های کالبدشناسی از مهمترین یافته‌ها در این دور است. اما در مورد فلزکاری فلزکاری در محوطه چشم علی در دوره نوسنگی حدود 6000 پیش از میلاد وجود نداشته، اما با ورود به دوره کلکولیتیک اولیه حدود 5000 تا 5500 پیش از میلاد ظاهر می شود. در این دوره فلزکاری عمدتاً شامل کار با مس بومی از طریق تکنیک های ساده مانند چکشکاری، گرمایش برای نرم کردن فلز بوده و شواهدی از ساخت اشیاء کوچک مسی مانند سنجاق‌های مسی که در گورها به عنوان زیورآلات لباس‌ها یافت شده گزارش گردیده است. این اشیاء اغلب همراه با دیگر اقلام تدفینی مانند گردنبندها، دستبندها، کمربندهای ساخته شده از مهره‌ها، سنگ‌های مختلف و مس بودند. در اواخر 1005 پیش از میلاد حدود 4700 تا 4000 پیش از میلاد که دوره گذار از کالکولیتیک است، شواهد پیشرفته‌تری از فلزکاری مانند ذوب مس و تولید آلیاژها در دشت تهران از جمله محوطه چشم علی شناسایی شد که نشان دهنده پیشرفت‌های اقتصادی اجتماعی نسبت به دوره‌های پیشین است. این فعالیت‌ها تحت تأثیر معادن مس محلی بوده و از طریق بررسی‌های باستان شناختی، جمع‌آوری داده‌های انسان شناسی و مطالعات میاندشته‌ای بر روی یافته‌های متالورژیک تایید شده. شواهد کلی فلزکاری در ایران از 1005 پیش از میلاد آغاز می شود و چشم علی به عنوان یکی از سایت‌های کلیدی در دشت تهران شامل اشیای مسی و احتمالاً بقایای مرتبط با ذوب بوده که نشان دهنده گذار تدریجی از پردازش مس بومی به روش‌های استخراجی است. این دوره همگی پیش از مهاجرت آریایی یا حدود 1500 پیش از میلاد قرار دارند. شواهدی از فلزکاری پیشرفته مانند برنزکاری در این محوطه تا این زمان گزارش نشده است. اما در مورد سفال‌های در واقع معروف چشم علی، در حال حاضر بیش از هر چیز درباره سفال‌های چشم علی اطلاعات در دست است. آن هم به دلیل زیبایی خیره کننده سفال‌های چشم علی است که مورد توجه باستانشناسان و مورخان هنر واقع بوده. مشافه سفال‌های چشم علی در فلات مرکزی ایران در حاشیه کویر از سیلک کاشان تا آنو واقع در نزدیکی اشخاباد ترکمنستان به دست آمدند. سفال‌های چشم علی دستساز و شاموت آنها گیاهی و در برخی نمونه‌ها شن نرم است، ولی شاخصه سفال چشم علی نقوش تزئینی آنهاست که با رنگ سیاه یا قهوه‌ای تیره بر روی زمینه قرمز کشیده شدند. سفال‌های چشم علی موجود در آرشیو موزه دانشگاه پنسیلوانیا که مشاهده می‌کنید و این هم آقای متنیس، دستساز و شاموت اکثر آنها گیاهی است. تعدادی از قطعات دارای شاموت شن یا پودر شن بودند که بستگی به نوع ضخامت، خشونت و ظرافت سفال داشته. شاموت سفال‌ها که ظریف‌تر پودر شن است و خمیر سفال به خوبی ورز داده شده و در حرارت کنترل شده پخته شدند. سطح سفال‌ها دارای لعاب گلی غلیظ است که در مورد سفال‌های ظریف جلا داده شده. نقوش تزئینی که عبارتند از عناصر هندسی و مشبک، نقوش حیوانی و گیاهی، پرندگان با رنگ سیاه روی زمینه قرمز کشیده شدند. مجموعه های فوق را میتوان
به گروه های مختلفی طبقه بندی کرد که یکیش سفال های دستساز هستش، یکی سفال های در واقع ظریف دستساز هستش و از این نمونه. اما در مورد جمعیت چشم علی در بالاترین حد اشغال محوطه چشم علی با فرض مساحت سکونت حدود 3.5 هکتار، جمعیت قابل قبول محتمل برای آن دوره حدود 350 تا 525 نفر تخمین زده میشه. برای تبدیل مساحت به جمعیت باستانشناسان معمولا از چگالی سکونت استفاده میکنن. برای جوامع نوسنگی و نوسنگی عصر مصر مقادیر بین 50 تا 200 نفر در هکتار است. مطالعات موردی نشان میدهد که برای روستاها و دهکده‌های نوسنگی مقادیر میانگین رایج مورد استفاده حدود 100 تا 150 نفر در هکتاره. بنابراین اگر این تعداد رو ما 100 نفر در هکتار فرض بکنیم میشه 350 نفر جمعیتش، و اگر 150 نفر در هکتار بگیریم میشه 525 نفر. این اعداد البته تخمینی هستند. جمعیت واقعی وابسته به زمان دقیق، اوج اشغال، تراکم واقعی خانه ها و خلاصان که آیا تمامی 3.5 هکتار همزمان مسکونی بوده یا بخشی از آن فضای عمومی کشاورزی یا گورستان بوده است. اما در مورد منابع در واقع تامین آب چشم علی، منابع تامین آب در منطقه چشم علی برای باستان عمدتاً بر پایه منابع طبیعی سطحی و زیرزمینی متکی بوده. بر اساس شواهد تاریخی و زمین شناختی اصلی ترین منبع آب در این منطقه دریاچه بزرگ باستانی ری به نام پالو اومگا لیک آف ری بوده که حدود 8000 سال پیش وجود داشته و مساحتی حدود 137,000 کیلومتر مربع را پوشش میده. این دریاچه آب شیرین تا نیمه شور فراهم میکرده. برای کشاورزی شرب سکونتگاه ها حیاتی بوده، زیرا اقلیم مرطوبتری حاکم بوده و نیاز به سیستم های پیچیده تر مانند قنات ها کمتر احساس میشده. خشک شدن تدریجی این دریاچه از هزاره اول قبل از میلاد آغاز شد. علاوه بر دریاچه منابع دیگری در چشم علی وجود داشته که خود چشم علی یکیش بوده به عنوان یک جریان زیرزمینی که منبع آب کشاورزی و شرب بوده. شاخه های جانبی رودخانه های فصلی و شاخه های کوچک رودخانه ها برای تامین آب کشاورزی و شرب نیز استفاده می شدند. البته در جریان ساخت خط 6 مترو تهران و عبور شریان‌های آبی این چشمه که چندین هزار ساله، این چشمه آبش به طور متناوب از 1396 قطع شد. این مسئله تا اردیبهشت 1396 ادامه داشت و به تدریج دیگه چشمه کلاً خشک شد. من توجه شما رو معطوف می‌دارم به یک فیلمی حدود 3.5 دقیقه کلیپی هستش که در مورد خشک شدن چشمه صحبت میکنه. آقای دکتر مختاری از میراث فرهنگی تهران هم در این فیلم در ابتدا و انتها صحبت میکنه. توجهتون رو به این فیلم جلب میکنم که ببینید که عمق فاجعه تا کجاست. اینجا یه مکان خاطره است، خاطره نسل ها و نسل ها و نسل ها. این چشمه باعث تمدن ریه. اولین جوامع انسانی کنار این چشمه زندگیشون رو شروع کردن. چند ساله که یک قطره آب نداره. اسم این توسعه است که یه چشمه ای که 10,000 سال تمدن سازی کرده رو بتونیم خشک کنیم و هیچ کس زیر بار مسئولیتش نره تو این شهر. نمیدونم میشه چه کار کرد، ولی نمیشه بی تفاوت بود. منابع آب چشم علی عمدتاً روی اون کوه بیبی شهربانو، کوه بیبی شهربانو تا کوه چشم علی رو یه ترانشه زده. اینا منابع آب اینجا بودن و تا دیروز کار میکردن. با فهم دقیق مسئله
و انجام مطالعات ژئولوژی همراه با باستانشناس میشه این مسئله رو حلش کرد. مترو میاد چشمه حیاتی اینجا رو قطع میکنه، بعد اسمش میذاره توسعه. بعد دستاورد توسعه چیه؟ همینه. این دستاورد اون تمدن 10,000 ساله است. ایران یک سرزمین دوره‌های 10-12 ساله خوشسالی همیشه از سر گذرانده و در تمام این دوران خوشسالی‌های 10-12 سالی که مربوط به سیستم‌های کلپ‌های خورشیدیه، اینا خشک نشدن. درست بارون نیامده ولی برخی منابع ذخیره‌های زیرزمینی تأمینشون میکنه. ما یکی از مشکلاتی که الان توی دوران فعلی که داریم توی زندگی میکنیم داریم که این خاطره ها رو پاک میکنیم و این بی‌هویتی بزرگترین خطره به نظر من. هجوم صنعت به این منطقه عوارضی که به وجود آورده اینه که چشمه ها و عمق آبهای سطحی به پایین ترین نقطه رسیده و این باید مطالعه بشه که در واقع ما اطلاعات زمین شناسیمون رو که باید از قبل آماده می‌کردیم اون رو نداشتیم. پس اینجا توسعه فیزیکی ساختمانی چه مترو، چه اتوبان، چه ساختمان، چه چاه برای کشاورزی سبب خوش شدن اینجا شده. الان مترو زده زیرش، میگه اصلا من انجام ندادم، تغییر رو من ندادم، در صورتی که کاملا غلطه. آبی که 70 سال من شاهد شدم، مگه میشه در از یه خط شیشی که هنوز راه نیفتاده مسیر آب عوض شد؟ گذشته‌های دور گردشگرای خارجی می اومدن اینجا، به هر حال عکس، فیلم انتشار میدادن. الان این بچه‌هایی که تو این محله هستن همچین چیزی میبینن؟ نمیبینن. بعد چند وقت میگن اینجا مگه چیه، یه خرابه است دیگه. این سهلنگاری رو تاریخ بر ما نخواهد بخشید. نسل ما این چشمه رو خوش کرده. میشد که این چشمه خوش نشه. اما در مورد کشاورزی و دامداری، اقتصاد و معیشت مردم شهر ری ببینیم که چه بوده که این اقتصاد و معیشت غالب مردم چشم علی بر پایه یک اقتصاد مختلط روستایی، دامداری، کشاورزی متکی بوده. در زمینه کشاورزی در واقع کشت غلات مانند جو و گندم همراه با حبوبات کوچک مانند عدس و نخود بوده. کشاورزی بر پایه روش‌های خشککاری و دیم و سوزاندن زمین روی دامنه‌های آبرفتی انجام می‌شده، اما با چالش‌های مانند خشکسالی، سیل نیز روبرو بودند. در زمینه دامداری پرورش حیوانات اهلی مانند بز، گوسفند، گاو و اسبانان از محصولات ثانویه مانند شیر و پشم استفاده می‌شد و شواهدی از استبل‌سازی و سوختگیری از فضولات حیوانی وجود دارد. شکار و جمع‌آوری علیرغم پیشرفت در کشاورزی و دامداری هم بوده. شکار حیوانات وحشی مانند گوسفند وحشی، گاو وحشی، قزغال، بز کوچی، گراز و پرندگان ادامه داشته و تا حدود 40% از رژیم غذایی را در دوره‌های بعد تشکیل می‌داده. جمع‌آوری گیاهان وحشی نیز بخشی از معیشت بوده. فعالیت‌های دیگر مانند صنایع دستی، مانند تولید منسوجات، سفالگری و کار با مس بخشی از اقتصاد مردمان این منطقه بوده است. اما در مورد مسیرهای تجاری در چشم علی، مسیرهای تجاری محوطه چشم علی بیشتر بر اساس شواهد باستانشناسی مانند توزیع سفالهای مشابه، ابزارهای obsidian و لاجورد شناسایی شدند که نشان دهنده مبادلات با مناطق اطراف. یک ارتباط با شمال شرقی ایران بوده مانند چناران، گرگان و مازندران که فرهنگ چشم علی از شمال مرکزی ایران از دشت تهران به این مناطق گسترش یافت. شواهد سفالهای مشابه نشان دهنده مبادلات فرهنگی و احتمالاً تجاری است. این مسیر ممکن است برای تبادل محصولات کشاورزی و ابزارهای سنگی استفاده شده باشد. ارتباط دیگر با شمال غربی ایران مانند تبریز و دریاچه ارومیه است. توزیع سفالهای چشم علی به این نواحی رسیده و ارتباط با فرهنگ‌های نوسنگی غرب ایران را نشان می‌دهد.
obsidian از قفقاز و آناتولی از طریق این مسیرها به چشم علی وارد می شده که نادر اما مهم بوده. ارتباط با جنوب و مناطق مرکز ایران مانند کاشان و تبریز سیلق نزدیکترین ارتباطات با محوطه‌های مانند سیلق در کاشان که سفالهای مشابه چشم علی در آن یافت شد. این مسیرها برای تبادل سفال، ابزارها و احتمالاً محصولات کشاورزی استفاده می شدند. همچنین ارتباط با زاگرس جنوبی مانند علیکش برای obsidian وجود داشته. ارتباط با مناطق خارجی مانند آناتولی و بین النهرین. obsidian عمدتاً از آناتولی و قفقاز وارد می شده که نشان دهنده شبکه‌های اجتماعی و تجاری گسترده تر در دوران نوسنگی است. لاجورد نیز از شرق افغانستان از طریق مسیرهای زاگرس و نجد یا فلات ایران توزیع می شد و بین النهرین می رسید. اما در مورد معماری در واقع اینجا محوطه باستانی چشم علی به دلیل موقعیت کنار چشمه قرار دادنش در کنار چشمه توان بالقوه تشکیل سکونت پایدار و تجمع جمعیتی را داشته. با این همه تا قبل از دوره‌های تاریخی تشکیل حکومت مادمحل یک شهر بزرگ نبوده، بلکه مجموعی از مجتمع‌های مسکونی و عملکردهای تولیدی و تدفینی است که برای فهم گذار فرهنگ معماری نجد و فلات مرکزی ایران ارزش کلیدی دارد. تپه حدود 7 متر بلندی بیش از 3.5 هکتار وسعت داشته و در کنار یک ردیف صخره‌ای و دقیقاً در کنار چشمه قرار گرفته. آب دائمی عامل مهم شکل‌گیری سکونت پیوسته در این محل بوده. در یادداشت‌ها و پلن‌های کاوش اشمیت منابعی از دیوارها، کف‌های رسی، گودال‌های کارگاهی و فضاهای مجزای مسکونی ثبت شده است. این پلن‌ها که در دهه 1930 ترسیم شده به باستانشناسان معاصر امکان بازسازی توزیع فضایی توده یافته‌ها را داده است. یعنی میتوان محل اتاق‌ها، دیوارها، فعالیت‌های مختلف مثل کارگاه سفال، کوره، پیت‌ها را روی نقشه نشان داد. شواهد مناسب با بازسازی بناها عمدتاً نشان دهنده استفاده از خشت خام، کف‌های خاک کوبیده، دیوارهای ساده بوده. هیچ ساختار حجیم یا کاخ مانند از لایه‌های نوسنگی به سنگی بیش از تاریخ گزارش نشده که نشان دهنده فرم سکونت‌های کوچک مقیاس خانوادگی یا اجتماعی باشد. یکی از ویژگی‌های آشکار محل همپوشانی فضاهای زندگی روزمره با تدفین هاست. اشمیت نزدیک به 173 گور گزارش کرده که برخی از آنها در لایه‌های پیش تاریخی قرار دارند. این الگوی مکانی نشان می‌دهد که تقسیم بندی فضایی یعنی سکونت قبرستان در همان مقیاس محلی و غیر متمرکز انجام می‌شده و برنامه‌ریزی شهری پیچیده از دوره‌های تاریخی بعدی وجود نداشت. با مقایسه پلن‌ها در چشم علی و سایر محوطه‌های معاصر نجد یا فلات مرکزی ایران، پژوهشگران به یک تصویر منطقی از سکونتگاه‌های پراکنده ولی مرتبط رسیدند. یعنی شهرسازی در معنای هسته شهری متمرکز هنوز شکل نگرفته بود، اما شبکه از محوطه‌های همکاری تولیدی و مراکز محلی با همپیوندی اقتصادی و فرهنگی قابل بازسازی است. ویژگی‌های معماری چشم علی را به طور خلاصه میتوان در اصول زیر بیان کرد. خانه‌ها خشتی و از خشت‌های بزرگ مستطیلی ساخته شدند. ضخامت دیوارها حدود 60 تا 40 سانتی متر. پلن‌ها عمدتاً 3 اتاقه 4 اتاقه با یک فضای مرکزی. برخی خانه‌ها نشانه‌هایی از بازسازی متعدد دارند، یعنی سکونت طولانی مدت در آنجا شکل گرفته. لایه‌های معماری نشان میدهند که ساکنان در هر دوره خانه را بر روی خرابه‌های قبلی بازسازی می‌کردند. معماری کارگاهی و فضاهای تولیدی نیز بدین گونه بوده که کوره‌ها معمولاً دو بخشی بودند. آتشدان زیرین به اضافه محفظه پخت بالا. وجود ابزارهای سنگ آسیا، هاون‌ها و وزنه‌ها نشان دهنده محوطه‌های پردازش غله در کنار خانه‌هاست. نحوه استقرار و سازمانبندی محوطه هم به شرح زیر بوده. منطقه سکونتی در بخش جنوبی و غربی، منطقه کارگاهی عمدتاً در شمال و شمال شهر، فضاهای باز عمومی نزدیک چشمه به عنوان مرکز تجمع. مسائل ساختمانی هم استفاده از پی سنگی تنها
در بخش‌های محدودی مشاهده شده که نشان دهنده کمبود سنگ در منطقه و اتکای شدید به خشت بوده. سقف‌ها احتمالاً تیر چوبی با پوشش نی و گل بودند. اما در مورد نحوه تدفین، بر اساس نتایج کاوش‌ها در دوره‌های 5200 تا 4200 پیش از میلاد، شیوه تدفین به صورت دفن اولیه بوده و اجساد در زیر سطح زمین دفن می‌شدند. هیچ شواهدی از دفن‌های ثانویه یا ترکیب شده وجود ندارد. گورها معمولا زیر کف ساختمان یا در فضای باز مانند باغچه بین ساختمان‌ها قرار داشتند و با خانه‌ها و فضای خصوصی مرتبط بودند. هیچ گورستان عمومی هم در این دوره به دست نیامد. دو نوع اصلی گور در چشم علی شناسایی شده. یکی گورهای ساده حفره‌ای هستش که 65% موارد بودند که برخی در داخل اتاق یا زیر کف اتاق بودند. گورهای جعبه‌ای شبیه اون چیزی که در تصویر سمت چپ مشاهده می‌کنید 44% از موارد بودند که با دیوارهای خشت خام ساخته شده بودند و محفظه‌ای را تشکیل می‌دادند. اجساد اغلب در وضعیت خمیده و روی پهلو قرار می‌گرفتند، مثلا روی پهلوی راست با جهتگیری جنوب غربی شمال شرقی، سر به سمت غرب و صورت به سمت جنوب شرقی. در برخی موارد اجساد با پارچه یا حصیر پیچیده می‌شدند. شواهدی از مواد سفید رنگ روی بدن وجود دارد. همچنین استخوان‌ها گاهی با رنگ قرمز از خاک رس یا رنگدانه آغشته بودند و بدن با اخرای قرمز پاشیده می شده. هدایای گور در بیشتر موارد از 22 مورد از 34 مورد گورهای پیش تاریخی شامل 1 تا 3 شیء بیشتر نمودند، مانند ظروف سفالی، مهره ها، گردنبندها، آویزها، دستبند، سنگ‌های تراشیده، حلقه ها و موارد نادر شامل تکه پارچه، سوزن استخوانی، مهر استخوانی، چرخ سفالگری، سنجاق مسی. هیچ ارتباطی با سن یا جنسیت وجود نداشت، اما نوزادان همیشه هدایایی داشتند و افراد مسن اغلب بدون هدیه بودند. در موارد خاص مانند دفن نوزادان در ظروف سفالی دفن می شدند و اجساد با ظروف سفالی رنگامیزی شده و گردنبند همراه بودند. در یکی از کاوش‌ها گوری در نزدیکی کوره‌ها یا ساختار حرارتی قرار داشت و هدیه شامل یک ظرف سفالی رنگامیزی شده وارونه روی بدن بود. این شیوه ها نشان دهنده پیچیدگی اجتماعی اولیه در نجد یا فلات ایران است، با تمرکز بر دفن درون سکونتی بدون تمایز طبقاتی آشکار. اخیراً تیم کاوشی به سرپرستی دکتر حمیدرضا ولیپور در تپه چشم علی یک تدفین اسکلت را کشف کردند. این تدفین در لایه‌های معماری مرتبط با دوره سیالیک 3 حدود 4300 پیش از میلاد قرار دارد. بر اساس گزارش‌ها اسکلت در وضعیتی روی پهلوی راست و حالت جمع شده یافت شده است. همراه با اسکلت اطلاعاتی در مورد ظرف سفالی، قطعات معماری، لایه ساختمانی نیز به دست آمد. هنوز آزمایش‌های دقیق کربن یا دیگر آزمون‌های تاریخ گذاری روی اسکلت انجام نشده، بنابراین تاریخ قطعی تا رسیدن جواب آزمایشات ممکن نیست. اگر ما بخوایم ویژگی‌های منحصر به فرد چشم علی رو بر اساس آنچه که تا به حال صحبت کردیم می‌توانیم به موارد زیر اشاره کنیم. یکی از مهمترین محوطه‌های تراکم انسانی پایدار در جنوب البرز، همزمان با دوره‌های علی‌آباد، سیالک 2 و 3، تپه قیطریه، اسماعیل آباد و گنجدره که ما در مورد گنجدره قبلا صحبت کردیم. چشمه دائمی عامل اصلی استقرار بوده. موقعیت راهبردی در مسیر گذرگاه‌های ری و رامین، دماوند و جلگه تهران داشته. مجاورت با پهنه دریاچه که رسوبات آن در لایه‌های باستانی مشاهده می‌شود. شکل‌گیری نخستین واحدهای مسکونی با پلان‌های چهارگوش ساده از خشت خام، استفاده از تنورهای گلی نیمه مدفون در واحدهای مسکونی، نبود شواهد حصار دفاعی در دوره‌های اولیه، پیدایش سفال چشم علی به عنوان یکی از مهمترین فرهنگ‌های سفالی نجد یا
فلات ایران که از شاخصترین ویژگی های محبت است، با تزئینات شامل خطوط موجی هندسی حیوانی با رنگ قرمز و بدنه نخودی، ظهور چرخ سفالگری اولیه در اواخر دوره، تولید ابزار سنگی صیقلی، شواهد نخستین ذوب و کار با مس، عدم شواهد قربانی انسانی یا حیوانی، تدفین نوزادان در کوزه های سفالی، ارتباط گسترده با محوطه های همدوری سیلک که کاشان، تورنگ تپه گرگان، تپه حصار دامغان، اسماعیل آباد، ارائه شاخص های مهم برای مطالعه دوره پستنگی و آغاز شهرنشینی در نجد یا فلات مرکزی ایران. اما در مورد در واقع کتاب شناسی بخوایم صحبت کنیم، کارهای زیادی هست، من تعدادش رو انتخاب کردم. یکی کار آقای دکتر حسن فاضلی نشلی از استاد دانشگاه تهرانی که در اینجا کارهای حفاری کردن که در مورد لایه‌نگاری های تاریخی هستش. کتاب دیگری هستش، مقاله دیگری هستش ببخشید، در مورد یافته های در واقع انسانی در حفاری هایی که اشمیت کرده در شهر توضیح میده. آقای متنی که اشاره کردیم گزارش رو در مورد کاوش های اولیه اریک اشمیت در دهه 1930 میپردازه. این اولین گزارشه، باید منتظر گزارش های مفصل تر باشیم. آقای وانگ و گروه همکاران با آقای فاضلی نشلی مطالعه شیمی شناسی و پتروگرافی سرامیکا رو روش کار کردن. آقای دایسن، رابرت دایسن که بهش اشاره کردیم به کتابش، در مورد یکی از مراجع مهم برای مطالعه تطبیقی فرهنگ‌های نوسنگی در دشت ایران است، در فلات ایران هستش. کتاب آقای مکون هستش که لایه‌نگاری در واقع تطبیقی رو انجام میده. آقای کونینگهام و فاضلی نشلی و دیگران راجع به اومدن بررسی دشت تهران رو با داده‌های چشم علی بررسی کردن. خدمت شما عرض کنم آقای متنی در مورد کتابی داره در مورد افق‌های فرهنگی چشم علی. آقای متنی باز کتابی داره در مورد اصل، یعنی متأخر نوسنگی و سنگی در شمال ایران. بعد کتابی مقاله هست در ایرانیکا در مورد ری، بسیار مقاله ارزشمندیه. این مقاله رو آقای رابرت دایسون تهیه کرده که بسیار ارزشمنده. مقاله دیگه هستش در مورد مطالعات تطبیقی در مناطق شمالی فلات مرکزی ایرانه. کتاب‌های فارسی آقای دکتر صادق ملک شمعی‌زاده کتابی در مورد تأملی در علل جابجایی استقرارهای پیش از تاریخ در حاشیه کویر در فلات مرکزی ایران داره که به چشم علی هم میپردازه. باز ایشون کتابی داره گاهنگاری پیش از تاریخ فلات مرکزی ایران دوره نوسنگی تا آغاز شهرنشینی، در این مقاله هم به چشم علی پرداخته. آقای جبرئیل نوکنده کتابی داره به نام معماری و شهرسازی در پیش از تاریخ ایران از آغاز تا پایان 1005 پیش از میلاد، پایان نامه کارشناسی ارشدش در دانشگاه تهران که به چشم علی هم اشاره داره. خانم آذرمیدخت اسفندیاری کتابی داره به نام جایگاه فرهنگ چشم علی در فلات مرکزی ایران. خانم مهناز اکبرپور در مورد جاذبه‌های تاریخی چشم علی شهر ری کتابی نوشتن. به هر حال از توجه شما بسیار بسیار ممنون هستم. به امید دیدار شما در جلسه بعدی.